لعنت خدا بر اون مجتهدین و علمایی که آمدن او را ولایت فقیه ساختن، ولی فقیه ساختن. ولایت فقط ولایت و امامت مال کیست؟ مال ائمه اطهار علیهم السلام، معصومون. اصلا تو چی که هستی، تو یک نجس مانند عمری تو خودت، تو اصلا قیافه عمر، تو ریشت ریش ابوبکر ملعون، تو یک ملعون نجس کثیف دروغگو. تو اصلا چی کاره که تو بر دیگران ولایت امامت؟ این حجیت خداوند متعاله، این خدا او را حجت می سازد. فرمودن انهم، فقط اینها. میدانید این ضمیر وصل دیگه دلالت بر حصر دارد. فقط اینها اوصیا و خلفای بعد از من هستند. ائمه ابرار، امامان نیکوکار. عدد و اسباط یعقوب و حواری عیسی عددشان 12، عددشان 13 نیست، 14 نیست، 15 نیست، 11 نیست، عددشان 12، به عدد حواری عیسی و به عدد اسباط یعقوب.